روبی روبی کجایی؟ بیا. بیا بیا بیا، نرو، بیا. خسته شد اینقدر که دویده. چیه سرتو بلند کردی؟ برای ما برام 2-3 تا خوشه بیشتر نچینی ها، جا نداریم تو یخچال. حسینیه؟ تازه داده ها؟ اومدن نشستن نوت مثل این حسینی دیگه خاک نشست نمیشه خورد. باید شست. سیاه کجا؟ به به. قربون قد و بالات برم من، فدات بشم من. اومده کارشناسی کنه، جیگر من. به به. آره رسیده.
روبی بیا، بیا دختر، بیا خودت خسته نکن، بیا. الکی فقط پارس میکنه. شیرینم، شیرین قند عسل. اونجا خاکش کمتره.